درود بر دوستان عزیز و همراهان گرامی کانال اکسنس فارسی. امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید و سال جدید رو به خوبی آغاز کرده باشید. سال 2020 با هر خوبی یا بدی داشت رو پشت سر گذاشتیم و امیدوارم در این سال جدید بتونید از بازار سودهای خوبی رو به دست بیارید، همراه با پروفیت فوق‌العاده و حداقل ضرر ممکن. همونطور که در ویدیوهای گذشته عرض کردم خدمت شما، مجموعه اکسنس فارسی، کانال یوتیوب اکسنس فارسی ویدیوهای رایگانی رو تهیه میکنن. ما دوستان در نظراتشون نوشته بودن که در ویدیوها توضیحات زیاد هستش و لطفاً برین سر اصل مطلب. خب من اینجا باید این رو عرض بکنم که این ویدیوها رایگان هستش و برای تهیه اونها زحمت کشیده میشه و اینکه بالاخره باید توضیحاتی رو در مورد اون ویدیو عرض بکنم خدمت شما و بعد برم سراغ سر اصل مطلب در اصل. و همچنین شاید دوستان دنبال کنندگان این کانال در اولین برخوردشون با این کانال با این ویدیو مواجه شده باشند و من مجبورم که توضیحاتی رو نسبت به ویدیوهای قبلی در هر ویدیوی جدیدی که ضبط میکنم عرض بکنم که دوستان بتونن این رو متوجه باشن که چه ویدیوهایی در این کانال وجود داره یا ضبط شده. من همینجا عذرخواهی میکنم از دوستانی که اگر فکر میکنن این ویدیوها یک مقدار ما صحبت هامون زیاد هست درش، دلیلش این هستش و من از اون دوستان عذرخواهی میکنم بابت این قضیه و سعی میکنم که صحبت رو کوتاه‌تر بکنم. خب در ویدیوهای گذشته ما الگوهای کندلی رو داشتیم برای دوستان. مهمترین الگوهای کندلی رو عرض کردیم در ویدیوهای گذشته. شاید الگوهای کندلی دیگه باشه ولی چون به ندرت اتفاق میفته در بازار ما از اونها از گفتنشون صرف نظر کردیم و مهمترین الگوها رو برای دوستان ویدیوهاشو تهیه کردیم و همونطور که قول داده بودم خدمت دوستان طبق هر ویدیوی الگوی کندل استیک که ما در کانال قرار دادیم ترید لایو هم با اون خواهیم داشت و با امید خدا ترید های لایو رو هم زودتر انجام میدیم و برای شما آپلود میکنیم که بتونید ببینید طبق اون گفته ها بازار به چه سمتی پیش خواهد رفت. چند تا ویدیو رو داریم که میخوایم استارتش رو بزنیم. امروز قصد دارم الگوهای کلاسیک رو برای دوستان به صورت جز باز بکنیم و نشون بدیم. امروز الگوی ما الگوهای هد اند شولدر هستش. الگوی هد اند شولدر یکی از معروفترین الگوهای کلاسیک هستش که یکی از مطمئنترین و مشهورترین الگوهای کلاسیک و نموداری هستش. قبل از اینکه من برم این ویدیو رو خدمت شما عرض بکنم یه چند تا نکته هستش در مورد به صورت کلی در مورد الگوهای برگشتی که اینها جز الگوهای برگشتی هستند. من این رو به شما بگم. نکات مشترکیه در الگوهای برگشتی که اینها رو من بخوام عرض بکنم. یکیش این که لازمی شروع هر الگوی برگشتی یک وجود داشتن یک روند اولیه هستش. خب این دیگه توضیحی نداره، یعنی باید یک روندی ما داشته باشیم که بعد بتونیم اون الگوهای برگشتی رو توسط اون روند بعد از اون روند اون الگوها خودشون رو آغاز بکنن، استارتشون رو بزنن و ما بتونیم اونها رو تشخیص بدیم. اولین اختیار برگشت روندمون زمانی هست که یکی از خطوط روند رو بشکنه. در تمام الگوهای برگشتی اینها مشترک هستن. بعد اینکه بزرگتر بودن الگوها میتونه نشون دهنده این باشه که تحرکات بعد از اون الگوها هم زیاد هستش که خب همونطور که در این تصویر هم میبینید که بعداً توضیح میدم خدمتتون، میبینید که الگو قبلا الگوی بزرگی بوده و تحرکات بعدش رو هم میتونید ملاحظه بکنید که تحرکات زیادی رو داشته. کف ها منظور از کف ها معمولا الگویی که در کف تشکیل میشن. کف ها معمولا تغییرات قیمتی کمتری رو دارن و اینکه زمان بیشتری رو برای تشکیل الگو صرف میکنن. خب این برعکس سقف ها هست. الگویی که در سقف تشکیل میشن
دوره زمانی کوتاهتری رو دارن و همچنین نوسان بلندتری رو دارن، یعنی سریعتر اون الگو رو تشکیل میدن و نوساناتی رو که انجام میدن نوسانات بلندی هستش. معمولا حجم معاملات در نقاط سقف اهمیت بالایی داره و اینکه زمانی که اون الگوها تشکیل میشن اگه یه نیم نگاهی هم به اندیکاتورها داشته باشیم، اون اندیکاتورها از اهمیت بسزایی برای تشخیص اینها برخوردار هستن. خب ما از کجا میتونیم بفهمیم که این الگو اصلا الگوی سقفمون هست یا الگوی کفمون هست؟ برای دوستانی که اصلا با الگوها آشنا نیستن، اینها رو میتونیم از روی روندمون شناسایی کنیم که اگر روندمون صعودی باشه یا نزولی باشه میتونیم بگیم که الگومون الگوی کف هستش یا الگوی سقف هستش. یک نکته دیگه این هستش که مکانهایی که مستعد الگوی برگشتمون هستن بیشتر موجهای اصلاحی رو هم میتونیم در این کاتگوری یا در این دسته قرار بدیم. موجهای اصلاحیمون مکانهایی هستن که الگوهای برگشتی بیشتری تشکیل ایجاد میشه. این نکاتی رو که عرض میکنم خدمتون یکی از واقعا نکات مهمی است که بر اثر تجربه به دست اومده. شما اگر دقت بکنید در نقاط اصلاحی متوجه میشین که الگوهای زیادی رو، انواع الگوهای مختلفی رو میتونید در این نقاط پیدا بکنید که در ویدیوهای آینده اونها رو با هم بررسی خواهیم کرد. یکی از نکات مهم و جدی برای الگوی برگشتی اینه که یکی از علامتاش اینه که واگرایی بین قیمت و اندیکاتور ما داریم و بعد از اون شکست خط روند رو خواهیم داشت. یعنی در اون زمان ما واگرایی بین قیمت ها و اندیکاتورها رو داریم و میبینیم که شکست انجام خواهد شد برای تشکیل شدن یک الگو. و اینکه آخرین موردش رو هم عرض بکنم خدمت شما، هرچی که الگومون بزرگتر باشه از لحاظ ارتفاع و پهنا و در زمان طولانی تری ساخته بشه، زمان طولانی تر منظور از نظر تایم فریم هستش، اعتبار اون الگو بالاتر هست. مثلا اگر ما این الگویی که در پیش رو میبینید در تصویر مشاهده میکنید در تایم 1 دقیقه ساخته بشه با اینکه این الگو در تایم ماهیانه ساخته بشه، کلی تفاوت داره و در تایم 1 دقیقه شاید در عرض 4 تا 5 دقیقه اون الگو تکمیل بشه، ولی در تایم ماهیانه شاید ماه‌ها زمان ببره که اون الگو برای ما فعال باشه و بتونیم از اون استفاده بکنیم و اعتبارش خیلی بالاتر باشه. خب میریم سراغ الگوی هد اند شولدر. عذرخواهی میکنم از این که یک مقدار من طولانی صحبت کردم، چون این موارد رو باید در اولین ویدیو من عرض میکردم خدمت شما. نکات مشترک بود در الگوهای برگشتی. این نکات مشترک در تمام الگوهای برگشتی ثابت است. لطفاً به این نکات توجه بکنید، یه جا برای خودتون یادداشت بکنید این نکات رو که بتونید اینها رو در الگوهای برگشتی حتما داشته باشید. خب یک الگوی هد اند شولدر که در تصویر مشاهده میکنید، این الگوی هد اند شولدر الگوی هد اند شولدر سقف هستش. یکی از مطمئن‌ترین هستش الگوهای کلاسیک. این الگو در انتهای یک روند صعودی تشکیل میشه و روند صعودی رو تبدیل به روند نزولی میکنه. خب هد اند شولدر کف هم در انتهای یک روند نزولی تشکیل میشه و روند نزولی رو تبدیل به یک روند صعودی میکنه. این الگو از 4 بخش تشکیل شده: left shoulder، head و right shoulder و 4مین بخش هم neckline هستش که خب من معادل فارسیش رو میگم، ولی خب دوست دارم که شما هم معادل انگلیسیش رو یاد بگیرین و هر جا اگر دیدین بدونید چطور میشه اونها رو در سایت ها برای مطالعه بیشتر پیدا کرد. left shoulder شونه سمت چپ، head سر به معنی سر هستش و right shoulder شونه سمت راست و neckline هم خط گردن هستش. معمولا الگوی سر شونه اگر این تصویر سمت راست رو مشاهده بکنید، الگوی سر شونه یه جور برای ما در تصاویر و آموزش ها میکشن که دقیقاً بر یک خط
خط نکلاینمون طوری هست که خط بسیار افقی و صافی هستش، ولی معمولا اینطور نیستش. یک به صورت منظم که شما در این تصویر میبینید به این صورت تشکیل نمیشه و معمولا به صورت سمت چپ هستش و حالا یک مقدار بگم شما مثلا 4 تا مشت سمت چپ و 4 تا مشت سمت راست به شونه های این الگو بزنید، در هم ریخته هستش معمولا و نیاز داره که بیشتر چشمهاتون رو عادت بدید برای پیدا کردن این الگوها. در تصویر بعدی هم مشاهده میکنیم که left shoulder head و right shoulder رو و اینجا الگومون خط گردن یا نکلاینمون هم به صورت افقی هستش. قسمت بعد میبینید که خط گردنمون به صورت یک خط افقی نبوده و شونه سمت راست پایینتر از شونه سمت چپ هستش. در اینجا در این تصویر ما یک روند رو به بالا یا آپ ترند رو داشتیم و بعد این الگو تشکیل شده. در این قسمت از هد تا نکلاین فاصلش هر چقدر که باشه، اگر الگوی ما تشکیل بشه و درست تشکیل بشه، میزان سود رو هم میتونیم به این اندازه در نظر بگیریم بین هد و نکلاین و همچنین هد اند شولدر کف رو داریم که شونه سمت چپ راست و هد رو مشاهده میکنید. این برعکس هد اند شولدر تاپ هستش یا هد اند شولدر سقف هستش. اینجا میبینید که مجدد میزان بین هد و نکلاین برابر است با که نه، این میزانش دقیقاً میتونیم برای سود در نظر بگیریم بعد از اینکه این الگومون تکمیل شد. تصویر بعدی رو با هم ببینیم. در یک روند نزولی و تشکیل شدن اون هستش. زمانی که بخواد شونه سمت راست تکمیل بشه و خط گردن رو بشکنه، حجم معاملات در این نقطه به طور محسوسی بالا میره. بعضی از مواقع زمانی که این خط گردن شکسته میشه، ببینم در تصویر بعد زمانی که این خط گردن شکسته میشه، اگر حجم خیلی بالا باشه مجدد بازار به خط گردن بر نمیگرده و خط گردن رو تست نمیکنه و بازار از همینجا با قدرت بالا میره. این یکی از نکاتی بود که باید خدمت شما من عرض میکردم. در اینجا الگوی هد اند شولدر معمولا 96% مواقع به صورت درست عمل میکنه و فقط 4% فیل میشه و میتونیم برای همین این الگو یکی از الگوهای قابل اعتماد بازار هستش. تصاویر بعد رو هم با هم نگاه بکنیم که بعد از اون این الگو رو چند موردش رو بر روی سایت تریدینگ ویو به شما دوستان نشون بدیم. ببینید که خط گردن در این نقطه شکسته میشه و ادامه داستان اینجا هم به همون صورت و تصویر اول. خب ما اینجا برمیگردیم به سایت تریدینگ ویو. در سایت تریدینگ ویو ویدیوهای زیادی رو برای آموزش سایت تریدینگ ویو در کانال قرار دادیم. دوستانی که مطلع نیستن میتونن اون ویدیوها رو نگاه بکنن و نحوه کار با این سایت رو آموزش ببینن. خب برای اینکه ما بتونیم این هد اند شولدر رو پیدا بکنیم، من چارت رو خیلی ریز میکنم و بعد از اون یعنی از زوم در میارم زوم اوت میکنم و دنبال هد اند شولدر میگردیم. هد اند شولدر سقف رو پیدا میکنیم. در یک روند صعودی ما دنبال این هد اند شولدر هستیم. خب میتونیم اینجا رو یک هد اند شولدر در نظر بگیریم، یعنی اینجا رو یک شونه در نظر بگیریم، شونه چپ هد و شونه راست، شونه چپ هد و شونه راست رو میتونیم اینجا براش در نظر بگیریم. اینجا حالا من چارت رو یک مقدار بزرگتر میکنم و این الگو رو از این قسمت
head and shoulder. ما از این نقطه شونه چپ، هد و شونه راست رو براش در نظر میگیریم. خب این شونه چپ رو هم خب به این صورت هستش. حالا من بعد از اون این رو مثلث رو پاک میکنم. اگر بشه این مثلث رو کم رنگ تر کرد که بله اگه دوست پشت اون رو هم ببینیم خوب میشه. بله این مثلثی که مشاهده میکنید در اینجا حالت شونه چپ، هد و شونه راست رو برای ما تشکیل میده. بعد از شکستن این خط ما اینجا یه خطی رو هم قرار میدیم که خط گردن ما هستش. این رو هم خط رو یک مقدار درشت‌تر کنم که دوستان ببینن. در اینجا زمانی که خط گردن ما رو میشکنه رنگ رو سفید میکنیم. خب در اینجا زمانی که خط گردن ما شکسته میشه در این نقطه بازار الگوی ما تشکیل میشه و بعد از اون ما میتونیم وارد معامله سل بشیم با این شکست و این با قیمت میتونه مجدد خط روند رو تست بکنه و میبینید که اینجا از شکست مجدد این خط گردن ناکام بوده و دوباره بازار ریزش به سمت پایین رو ادامه داده. خب در اینجا میزان سود ما چطور هستش و ما معامله سل رو کجا باید باز بکنیم و استاپ رو کجا قرار بدیم. ما در این نقطه میتونیم وارد معامله سل بشیم زمانی این الگومون کامله که کندل خط گردن رو بشکنه. یعنی در این کندل که اینجا ملاحظه میکنید الگوی ما کامل شده در این کندل و خط گردن شکسته شده. از همینجا شما میتونید وارد معامله سل بشین. ما اینجا وارد معامله سل میشیم از این خط قرمزی که من برای شما گذاشتم. استاپ رو در بالای شونه راست قرار میدیم در اینجا چند پیپ بالاتر. تیپی رو هم معادل اجازه بدین اینجا همین رو من یک مورد رو اینجا انجام بدم به این میزان. اگر ما بله از اینجا هم تیپی رو بریم اینجا بذاریم برش. خب از هد تا خط گردن به هر میزان که ما پیپ داشته باشیم، یعنی مثلا شما اینجا برای یورو دلار 30 دقیقه هست، اگر اینجا 40 پیپ یا 45 پیپ ما فاصله بین هد و نکلاین داشته باشیم، بعد از شکست نکلاین شما میتونید این فاصله رو در نظر بگیرید برای تیپی نهایی و خط تیپیمون رو هم میتونیم در این نقطه قرار بدیم. یعنی در اینجا ما تیپی رو میذاشتیم در خط صورتی رنگ، خط بنفش یا صورتی رنگ رو میتونستیم تیپی در نظر بگیریم و معامله ما با سود بسته میشده. میتونستید ریسک بیشتری داشته باشین و معامله رو ریسک فری بکنید و تا حمایت بعدی یا مقاومت بعدی پیش بیاین. در این نقطه مقاومت بعدی بوده یا حمایت بعدی بوده، میتونستین تا این قسمت پیش بیاین. خب دوستانی که ریسک کمتری حتی دارن میتونن 50% این فاصله بین هد و نکلاین رو به عنوان تیپی در نظر بگیرن و تیپی خودشون رو مثلا در این قسمت بگیرن و از معامله خارج بشن. خب امیدوارم که البته قبل از اینکه از شما خداحافظی کنم عذر میخوام، من فکر میکردم که میخوام یکی از هد اند شولدرها رو برای شما توضیح بدم و هد اند شولدر کف رو
در ویدیوی بعدی توضیح بدم، ولی خب دوتاش رو با هم توضیح دادم و من هد اند شولدر کف رو هم اینجا پیدا میکنم و بعد از حضور شما مرخص میشم. اینجا با هم یک هد اند شولدر کف رو هم پیدا میکنیم. اگر اجازه بدین. خب اینجا یک مقدار هد اند شولدرمون بزرگتر هستش، یعنی دارای کندل های بیشتری است. من علامت میزنم اینجا شونه چپ، اینجا هد ما و اینجا هم شونه راست. خب و این هم خط گردن یا نکلاین. در ضمن شما میتونید اینجا رو هم به عنوان شونه چپ در نظر بگیرید. در این قسمت این شونه رو هم اینجا در نظر بگیریم. اینجا رو هم میتونستیم در نظر بگیریم. یک مورد دیگه که من بخوام به شما عرض بکنم، یعنی اینجا طوری هست که یک هد اند شولدر بزرگتری رو هم میتونیم ببینیم. اجازه بدید من این رو پاک میکنم و اون هد اند شولدر بعدی رو میکشیم با هم. خط گردن رو هم پاک کنیم. اینجا میتونستیم اینجا رو در نظر بگیرید به عنوان سر، شونه و سر. و اینجا هم البته بله خط گردن ما در این نقطه میشه برای این الگو. در اینجا این مثلث باید به بالاتر بیاد، یعنی از این نقطه شروع میشه، اینجا میشه یک شونه، اینجا میشه خط سر و اینجا میشه شونه بعدی، که خب معمولا اینها در یک لول هستن. اینها رو با هم یک شونه در نظر میگیرید. در اینجا خط گردن ما رو شکسته و ما میتونستیم از این نقطه وارد معامله بای بشیم و به اندازه خط گردن تا هد تیپی در نظر بگیریم براش. از اینجا تا اینجا تیپی رو میتونستیم در نظر بگیریم و به همون اندازه هم این رو امتداد بدیم. ببینید که اومده و در این نقطه تیپی ما رو برای ما زده و سوددهی خوبی هم برای ما داشته. برای اینکه وقتی ویدیو طولانی نشه، همه شما رو تا ویدیوی بعد به خدای بزرگ میسپارم. این موارد رو لطفاً بر روی چارت تمرین بکنید و پیدا بکنید. سوالاتتون رو بپرسین در گروه تلگرامی. آدرس گروه تلگرامی در بخش درباره ما در کانال یوتیوب وجود داره و همچنین میتونید نظراتتون رو در مورد ویدیوها برای ما بذارین. از ویدیویی اگر خوشتون اومد لایک بکنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. ممنونم از همتون. موفق و پیروز باشین. خدا نگهدار.